پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، اساسگذاری صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت محترم امام علی رحمان. محترم اعضای مجلس ملی و وکیلان مجلس نمایندگان، هموطنان عزیز، پیام این ساله پرزیدنت درباره سمت‌های اساسی سیاست داخلی و خارجی مملکت بعد جشن 4 عصره استقلالیت دولتی تاجیکستان، یعنی در دوره پیشنهاد می‌گردد که کشور عزیز ما با مرحله نوی رشد وارد گردیده، مردم شریف تاجیکستان به سوی آینده آباد و آسوده با قدم‌های استوار پیش می‌رود. در ظرف 25 سال ما با شرافت زحمت صافدلانه خلقمان در راه تأمین نمودن رشد سیاسی و اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی کشور با نتیجه های نظررس نائل گردیدیم. ما همه این کارها را به خاطر تحکیم پایه های استقلالیت دولتیمان انجام دادیم، زیرا آزادی و استقلالیت برایمان دستاورد بزرگترین و غایه مقدس ملی بوده. ما با وجود مشکلات جای داشته برای حمایه و پایدار و استوار ماندن آن من بعد نیز تمام سعی و تلاش خود را روانه می سازیم
و این نعمت بزرگ ملتمان را چون گهورک چشم احتیاط و حفظ میکنیم. در برابر این خاطر رسان می سازم که سالهای اولی استقلالیت برای مردم ما دوره آزمایشی سخت و سنگین تاریخ بود. ابتدای سالهای 90 عصر گذشته تاجیکستان بر اثر مداخله بعضی کشورهای خارجی که زیر شعار دموکراتیک کنانی جامعه صورت گرفت با گرداب مخالفت‌های شدید داخلی گرفتار شده. این روند به جنگ تحمیلی شهروندی و فاجعه برادرکشی آورده رسانید. مردم شریف تاجیکستان عاقبت‌های دهشتناک و ضربه‌های جانکاه جنگ را خوب در یاد دارند که از جانب دایره‌های معین و بدخواهان ملت تاجیک با مقصد بسر مردم ما تحمیل کردن مذهب و فرهنگ بیگانه و بنیاد دولت اسلامی آغاز شده، باعث به هلاکت رسیدن ده‌ها هزار نفر شهروندان مملکت و خسارات عظیم اقتصادی گردید. همین بدبختی هایی که در تاجیکستان سالهای 90 شده گذشت، جامعه جهانی شاهد است و ما شما که عیناً در سوریه، عراق، افغانستان، یمن همین با مداخله از خارج و همین گونه بدبختی های سخت سنگین آورده رسانیده است. خلق ها و مردمان این دولت ها گناهی ندارند. جنگ تحمیلی شهروندی کشور ما را از مسیر پیشرفت چندین 10 سال اخیر پرتافت و مردم تاجیکستان را مجبور ساخت که برای برطرف کردن خرابی و خسارات آن سالها زحمت شبانه روزی و مشکلات و مانعهای بسا گران را تحمل نماید. قریب 10 سال استقلالیت تمام نیرو و تلاش‌های حکومت کشور برای برقرار کردن حاکمیت انسانی و رکنهای دولتداری پیش از همه مقامات حفظ حقوق و ساختارهای نظامی با وطن برگردانیدن بیش از 1 میلیون نفر فراریان، برقرارسازی بعد جنگی، تأمین صلح و ثبات و وحدت ملی روانه گردید. من خوب در یاد دارم بعد سالهای 97 اولین برنامه برقرارسازی بعد جنگی را حکومت جمهوری تاجیکستان در جمهوری عملی نمود. اولین برنامه حکومت از همین شروع شده. این تدبیرها امکان دادند که ما اصلاحات سیاسی و انسانی را آغاز نماییم. جهت تحکیم پایه‌های استقلالیت اولین کنستیتوسیون دولتی صاحب استقلالمان و رمزهای دولتی را قبول کنیم. فعالیت ساختار و مقامات فلج شده دولتی را برقرار سازیم. نظام یگانه حاکمیت اجرایه، پارلمانت دو پالاتگی و حاکمیت مستقل سعودی را تشکیل دهیم. قانونیت و ترتیبات و حمایت حقوق و آزادی‌های شهروندان یعنی ولایت قانون را در جامعه تأمین نماییم. در نتیجه چاره‌های اندیشیده حکومت مملکت تنها از ابتدای سالهای 2000 سر کرده ما به مرحله رشد وارد شدیم و پیشرفت باثبات اقتصادیات، بهتر نمودن سطح زندگی مردم را توسط سرعت بخشیدن کارهای بنیادکاری و سازندگی و تطبیق اصلاحات فراگیر در همه ساحه‌ها تأمین نمودیم. بعداً ما تمام ذخیره و امکانیت‌ها و سعی و تلاش خود را به اجرای وظیفه‌های طبق 3 هدف استراتژی ملی پیش بینی شده، تأمین استقلالیت انرژتیکی، رهایی از بنبست کمونیکاسیونی و حفظ امنیت آذوقه‌واری
سفربر ساخت. عملی سازی برنامه‌های قبول گردیده امکان داد که مجموع محصولات داخلی هر سال به حساب میانه بیش از 7% افزوده تا 4 برابر زیاد شد. تنها در 15 سال اخیر درآمد بودجه دولتی از 300 میلیون سامانی تا 18 میلیارد سامانی زیاد گردیده. درآمد اهالی 25 برابر و پس‌اندازها بیش از 85 برابر افزایش یافتند. طبق معلومات آماری سال 2016 درآمد پولی اهالی 27.2 میلیارد سامانی را تشکیل کرد که نسبت به سال 2015 8.1% زیاد می باشد. مزد میانه مهنت در 20 سال اخیر 60 برابر و اندازه میانه نفقه 85 برابر افزود. همه این باعث 3 برابر پس شدن سطح کمبیزاتی گردید. در دوران استقلالیت اهالی همه ساله 2.5% افزایش یافته، 1.6 برابر زیاد شده، یعنی از 5.5 میلیون به 8 میلیون و 700 هزار نفر رسید. ولی در برابر این سطح و صفت زندگی مردم خیلی بهتر گردیده. دراز عمری میانه شهروندان تا 73.5 سال بالا رفت. در دوران صاحب استقلالی از همه سرچشمه‌ها از جمله از حساب لایحه‌های افضلیتناک برای رشد ساحه‌های انرژتیک، صنعت، ساختمان، علاقه، انفراساختار، معارف و تندرستی و دیگر بخش‌های اجتماعی 88 میلیارد سامانی روانه گردید. در این دوره به ما میسر شد که در سمت تامین استقلالیت انرژتیکی با مبلغ‌زایی 36 میلیارد سامانی انشاءات خرد و بزرگ مهم را عاید به استحصال و انتقال برق ساخته به استفاده دید. از جمله نظام یگانه انرژتیکی کشور بنیاد گردیده، زیاده از 1300 مگاوات اقتدارهای نو به کار انداخته شدند. قابل ذکر است که طبق ارزیابی سازمان‌های بین‌المللی مالیوی، تاجیکستان از روی فائز استحصال انرژی سبز، یعنی نیروی از جهت اکولوژی تازه، به قطار 6 کشور پیشرفت سیاره شامل گردیده. امروز استحصال این نمود انرژی در کشور ما 98% را تشکیل می‌دهد. این سهم تاجیکستان در پیشگیری کردن عاقبت‌های خرابی‌آور گرمشوی اقلیم و تطبیق چاره‌بینی‌های اکولوژی در سطح منطقه و جهان میباشد. در 25 سال استقلالیت با جلب سرمایه داخلی و خارجی هزارها کارخانه و کارگاه‌های خرد و بزرگ صنعتی بنیاد گردیدند که آنها در ساحه‌های استخراج و کارکرد معدن، انگشت، صنعت سبک و کیمیا، ماشین سازی، کارکرد متال‌های قیمت‌بها و رنگه، مسائل ساختمان و صنعت خوراکواری فعالیت می‌نمایند. در زمان استقلالیت بیش از 2000 کیلومتر راه ماشینگرد، 190 کیلومتر راه آهن و زیاده از 30 کیلومتر نقهای ماشینگذر با مبلغ عمومی 11.4 میلیارد سامانی مورد استفاده قرار داده شدند. در نتیجه ما با یکی از هدف‌های استراتژی رهایی از بنبست کمونیکاسیونی جهت تأمین رفت و آمد دائمی نقلات مسافرکش و بارکش بین منطقه‌های گوناگون کشورمان و دولت‌های همسایه نائل شده قلمرو سه پارچه تاجیکستان را تنها در زمان استقلالیت به یک کشور واحد تبدیل دادیم.
در ساحه کشاورزی توسط گذرانیدن اصلاحات و تجدید خواجگی ها، عملی نمودن برنامه‌های رشد ساحه، از خود کردن زمین‌های نو، بهتر گردانیدن حالت ملیارتی زمین ها و به گردش کشاورزی وارد نمودن آنها، همچنین با راه زیاد کردن میدان باغ و تاکزار فراوانی محصولات کشاورزی تامین کرده شد. از جمله طبق برنامه رشد باغ و تاک پروری، میدان باغ و تاکزار مملکت به 180,000 گکتار رسانیده شد که نسبت به سال 1991 قریب 100,000 گکتار یا 2 برابر زیاد بوده. در حفظ امنیت آذوقه‌واری کشور، رشد صادرات و تأمین صنعت کارکرد با اشیاء خام نقش ارزشمند گذاشت. در دوره ذکر شده پیشرفت ساحه‌های اجتماعی از جمله علم، معارف، تندرستی، فرهنگ، شغل و حفظ اجتماعی اهالی تامین کرده شد. در ساحه‌های معارف و تندرستی زیاده از 2,500 مؤسسه تعلیمی و بیش از 1000 مؤسسه تندرستی بنیاد از نو سازی گردیده. آنها با دستگاه و تجهیزات معاصر تعلیمی و طبی و دیگر شرایط زمانوی تامین کرده شدند. تنها در دایره برنامه دولتی ساختمان تعمیر از نوسازی مکتب‌ها برای سالهای 2008-2015 در ساحه معارف از حساب همه سرچشمه‌های مبلغ‌زاری شماره مؤسسه‌های تعلیمی از خانه‌های شخصی و واگن‌ها پره برآورده شده، از نوسازی و بنیاد گردیده بیش از 800 و مبلغ عمومی برای این کار صرف شده 600 میلیارد سومانی را تشکیل می‌دهد. فقط این برای همان مکتب‌هایی که در خانه‌های شخصی، در واگن‌ها در شهر نواحی دوردست کوهستان جایگیر بودند. اما 70-80 سال راپورت می‌دادیم که ساحه معارف ما در سطح بلند است. از کجا کادرها تیار می‌شد؟ از کجا؟ اکثریت معلومات‌ها بر دروغ بودند. در من خوب در یاد دارم در یک ناحیه ایرش ما قریب 50 مکتب ابتدایی را از خانه و واگن‌ها بیرون کردیم، بنیاد کردیم در یک ناحیه. فقط سال 2016 از حساب همه سرچشمه‌ها، من همین سال 2016 ما 201 بنای نوی زمانوی با مبلغ 540 میلیون سومانی برای 39,000 خواننده مکتب تیپ نو بنیاد کردیم. یک سال. اینم کم است. در خود همین سال. برای چی کم است؟ سال جاری شماره عمومی خوانندگان مکتب بچگان 1,840,000 نفر در رسیدند. فقط در یک سال شماره خوانندگان صنف یک 54,000 نسبت به سال گذشته زیاد گردید. یعنی ما 39,000 جای نشست بنیاد کردیم، لیکن شماره مکتب بچگانی که صنف یک رفتن نسبت به سال گذشته 54,000 زیاد گردید. یعنی قریب 3-4,000 جای نشست دیگر نمیرسد. این روند در دایره برنامه‌های دولتی سالهای میانبر ادامه یافته و بهبودی اینفراستراکچور و تحکیم پایه‌های مادی و تکنیکی ساحه معارف مساعدت نمود. ما در آینده نیز این روند را همه طرفه ادامه میدیم، همه طرفه دستگیری کنیم و پیش از همه غمخواری در حق انسان کنیم، نسل‌های امروز نسل‌های جوان کنیم که آینده آنها دولت وطنی خود را صاحبی کرده توانند. ما زمان پیش همه ما ساحه کشاورزی میگفتیم برای چاروا
انشاءات می ساختیم برای حیوانات، برای دیگر. نه غمی مردم می خوردیم، نه کسالخانه بنیاد می کردیم، نه بنگاه های طبی بنیاد می کردیم، نه غمی راه و آبی باصفت را داشتیم، نه مکتب برای مکتب بچگان خواننده ها، نسل های جوان اندیشه داشتیم. کلان سالان نقض بداند در کدام شرایط ما شما تحصیل کرده بودیم. این زمانی گذشته بود. ما تمام شرایط درجه عالی را برای نسل‌های خود، نسل‌های آینده ملت و دولت باید به درجه اعلی مهیا سازیم. تا زمان استقلالیت در تاجیکستان 13 مؤسسه تحصیلات عالی با 70,000 نفر دانشجو فعالیت میکرد. حالا مقدار این مؤسسه به 39 و شماره دانشجویان به 170,000 نفر رسیده است. علاوه بر این زیاده از 30,000 نفر جوانان لیاقتمند ما از حساب دولت در مؤسسه‌های تحصیلات عالی کشورهای پیشرفته خارجی تحصیل میکنند. در این مدت نشانده‌های فقط مادران هنگام تولد 1.8 برابر و فقط کودکان 2.7 برابر کاهش یافته، خوف پنجشوی بیماری‌های خطرناک سرایتی برطرف گردید. برای باشغل تامین کردن و بهتر نمودن سطح نیکوحوالی مردم زیاده از 1 میلیون جای کاری تأسیس داده شد. در برابر این جهت به طلبات بازار محنت مطابق گردانیدن سطح کسبیت شهروندان هر سال بیش از 100,000 نفر جوانان و کلانسالان به آموزش کسب‌های گوناگون و باز آموزی فرا گرفته می شود. دستگیری ساحه‌های اجتماعی همیشه در مد اول سیاست دولت و حکومت مملکت قرار دارد. محض با همین سبب در دوران استقلالیت از حساب بودجه به ساحه‌های اجتماعی 45 میلیارد سامانی روانه کرده شد که قریب نصف بودجه دولتی را تشکیل می‌دهد. بار دیگر تاکید می‌سازم که تامین نمودن شرایط برای زندگی ارزنده ساکنان کشور هدف عالی دولت و حکومت مملکت میباشد و ما تمام ذخیره و امکانات‌هایمان را برای رسیدن به این هدف سفربر ساخته ایم. سال 2016 برای مردم تاجیک در حقیقت سال تاریخی و باقرار به حساب رفته در مجموع با نتیجه های نظررس جنبست می شود. یعنی با وجود تأثیر منفی عامل های بیرونی رشد باثبات اقتصادی مملکت نگاه داشته شده، اجرای نشاندهنده های مکرو اقتصادی و اجتماعی طبق هدف های افضلیت‌ناک تأمین می کرده. مجموع محصولات داخلی زیاده از 54 میلیارد سامانی و افزایش واقعی آن 6.9% را تشکیل می نماید. صرف نظر از کاهش‌یابی قرب پول ملی نسبت به اسعار خارجی، نرخ‌ها در بازار استعمالی در سطح معتدل نگاه داشته شده تورم 6% را تشکیل می دهد. با در نظر داشت آنکه بلند داشتن سطح و صفت زندگی و حفظ اجتماعی اهالی سمت مهمترین سیاست حکومت مملکت می باشد، سال 2016 52% خراجات بودجه یعنی 8.1 میلیارد سامانی به این مقصد روانه کرده شد. جهت اجرایش سفارش پیام قبلی موضوع مهنت کارمندان ساحه‌های بودجتی اینچنین نفقه و استیپندیا از 15 تا 30% زیاد کرده شد و برای پرداخت آن در یک سال 1.2 میلیارد سامانی روانه کرده می شود.
باید گفت که در 5 سال آخر مزد مهنت کارمندان ساحه‌های بودجتی 2 برابر و نفقه 1.6 برابر افزایش یافت. ما چنین اقدام را در آینده نیز ادامه میدیم. بودجت دولتی در سال 2017 در حجم زیاده از 19 میلیارد سامانه پیش بینی شده است که نسبت به سال 2016 قریب 10% زیاد بوده. بیش از نصف آن به ساحه‌های اجتماعی روانه کرده می شود. با وجود دستاوردات در سال 2016 کمبودی و مشکلات در وضع واقعی اقتصادیات به وجود آمد. از جمله با سبب کم فعالیتی بعضی وزارت و اداره ها و در نتیجه تأثیر عامل‌های منفی بیرونی به اقتصادیات، خدمت رسانی‌های پولکی به اهالی، گردش سودای خارجی، واردات و قرضدهی کاهش یافته، اجرای قسمی درآمدی بودجتی دولتی تأمین نگردید. ولی صرف نظر از این مبلغ‌زاری ساحه اجتماعی از بودجت دولتی سری وقت و پوره اجرا کرده شد. فعالیت معتدل نظام بانکی در شرایط امروزه یکی از عامل‌های اساسی ترقیات باثبات اقتصادی به شمار می‌رود. در برابر این خاطر نشان می‌نمایم که نظام بانکی کشور و نظارت فعالیت بانک‌ها از جانب بانک ملی تاجیکستان به طلبات امروزه جوابگو است. وضع فعالیت بانک‌ها و دیگر تشکیلات‌های قرضی نشان می‌دهد که در نتیجه تأثیر منفی عامل‌های داخلی و بیرونی حجم قرض‌های داده شده 32% کاهش یافته. سطح خدمت رسانی نظام بانکی و مزاجان بهبودی می‌یابد. از این رو حکومت مملکت، بانک ملی و وزارت مالیه وظیفه دارند که فعالیت بانک‌ها، تشکیلات‌های قرضی و کارخانه و مسائل بودجتی را به طور قطعی نظارت نمایند و در سمت حفظ حقوق و منفعت‌های قانونی امانتگزاران پیش از همه نگاه داشتن اعتماد اهالی و اجرای عهده‌داری‌های بانکی چاره‌های فوری اندیشد. البته حکومت مملکت در این جاده قرار مخصوص قبول نمود. من به تمام مزاجان بار دیگر مراجعت میکنم که آنها تشویش نکشند. دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان تمام تدبیرها را میاندیشد که حقوق و کفالت آنها از جانب دولت و حکومت تامین کرده می شود. محترم اعضای مجلس ملی و وکیلان مجلس نمایندگان، با در نظر داشت آنکه یگان کشور ترقیات خود را به رشد انرژتیک تامین کرده نمیتواند، ما رسیدن به استقلالیت انرژتیکی و استفاده ثمره بخش نیروی برق را همچون یکی از هدف‌های استراتژی دولت معین کرده ایم. با مقصد نائل شدن به این هدف و از خودکنی و استفاده ثمره‌ناک ذخیره‌های بزرگ انرژتیکی مملکت، حالا 11 لایحه دولتی سرمایه‌گذاری با مبلغ عمومی 10 میلیارد سامانی تطبیق شده ایستاده است. در قطار بنیاد نیروگاه‌های برقی آبی، ساختمان و برقرارسازی اقتدارهای دیگر انرژتیکی از جمله نوبت اول و دومی مرکز برق و گردبهی دوشنبه 2 با توانایی 400 مگاوات عملی کرده شد که با تامین نمودن انشاءات گوناگون و ساکنان شهر دوشنبه با گرمی و کاهش دادن نارسایی برق در فصل زمستان روانه گردیده است. علاوه بر این تجدید نیروگاه برقی آبی سربند با مبلغ 1.1 میلیارد سامانی آغاز گردیده. سال 2017 مرحله یکمی برقرارسازی نیروگاه‌های برقی آبی نارک در حجم 3 میلیارد سامانی و قیراقم با مبلغ 600 میلیون سامانی شروع میشه. رویداد مهم تاریخی در این سمت
آغاز بنیاد سربند نیروهای برقی آبی راغون می باشد که چندی پیشتر صورت گرفت. از اول کارهای برقرارسازی و ساختمان به انشاءات ذکر شده 12 میلیارد سامانی از جمله سال 2016 2 میلیارد و 800 میلیون سامانی مبلغ‌زاری کرده شده است. امروز کارها در این انشاءات تقدیسات با سرعت ادامه دارند و طبق نقش اگریگات اولی آن تا آخر سال 2018 به کار درآورده می شود. وظیفه اساسی حکومت در سالهای نزدیک به طور استوار و دائمی تامین نمودن همه استعمال کنندگان با نیروی برق بوده، آن با راه افزایش دادن حجم استحصال، استفاده سرچشمه‌های آلترناتیوی تولید نیروی برق، بلند برداشتن ثمرناکی اداره کنی در ساحه و تطبیق لایحه‌های افضل‌الناک سرمایه‌گذاری عملی کرده میشه. وابسته به این وزارت انرژی و ذخیره آب، شرکت برق تاجیک و دیگر ساختارهای دخلدار از ضرور است که در برابر گسترش دادن اجرای کارهای اساسی در این سمت با مقصد پس نمودن تلفات نیروی برق به حسابگیری استفاده آن را دقیق و قطعی نظارت نماید. در این روند فراموش نباید کرد که برابر افزایش یافتن استحصال نیروی برق شماره اهالی و کارخانه های صنعتی نیز زیاد شده، طلبات به نیروی برق تا رفت می افزاید. و تنها در سال 2016 در همین سال با اقتدار 350 میگاوات اقتدارهای کارخانه های صنعتی نو بنیاد کرده به استفاده دادیم و حجم اقتدار نوی منبع انرژی 300 میگاوات، یعنی 50 میگاوات دیگر کمتر است. من باوری کامل دارم که در یک جایه با مردم تاجیکستان دستگیری مردم تاجیکستان، اعضایان حکومت، وکیلان محترم، تمام خدمتچیان دولتی، ما انشاءالله 3 سال دیگر اگر صادقانه زحمت کشیم ما پورا به استقلالیت انرژیکی دولتمان نائل میشیم. بنابراین ضرور است که هنگام لایحه کشی و ساختمان بناها و بنیاد کارخانه‌های استحصالی با کار انداختن اقتدارهای نو، واردات تکنولوژی‌ها و اسباب و تجهیزات معیشی، مسئله کم مصرف بودن آنها به نوبت گرفته شده. با استفاده برندگان نیروی برق معرفت صرفه سرشته‌کاری هرچی بیشتر تشویق کرده شد. اطمینان کامل دارم که در آینده نزدیک ما با پورا عملی گردیدن یکی از هدفهای اساسی استراتژی خود تامین استقلالیت انرژیتی نائل می‌گردیم. تا به امروز جهت به کار انداختن اقتدارهای نو در ساحه صنعت و استفاده ثمرناک کارخانه‌های موجوده برای ماندن استحصال محصولات رقابت پذیر و عوض کننده واردات، تقویت امکانیت‌های صادراتی کشور و عموماً در سمت اجرای برنامه‌های استراتژی مملکت یک سلسله تدبیرهای سودمند عملی گردیدند. محض رشد ساحه‌های واقعی، فراهم آوردن فضای مساعد سرمایه‌گذاری، جلب سرمایه مستقیم و واردات تکنولوژی نو اینواتسیونی امکان می‌دهد که روند صنعتی کنونی مملکت تامین گردیده، حجم استحصال محصولات صنعتی و شماره جایهای نو کاری منتظم افزایش داده شد. ساختمان 3 کارخانه صنعتی در ناحیه یاوان
و با کار آغاز کردن کارخانه معدن تازه‌کنی تکاب که برای تولید آلومینیوم اشیای خام استحصال میکنند، جهت پس کردن ارزش اصلی آلومینیوم و وابستگی از اشیای خام وارداتی، همچنین مجموعه نساجی آید به کارکرد پختر در ناحیه دنگرم برای افزایش اقتدار صادراتی کشور زمینه مساعد فراهم می‌آورد. بنیاد کارخانه معاصر آید به کارکرد معدن در شهر پنجکین، کارخانه‌های متالورژی و استحصال محصولات آهن در شهر حصار و ناحیه اسپیتامین، همچنین کارخانه استخراج و استحصال طلا در شهر وحدت ادامه منطقی این روند سازنده میباشد. باید ذکر نمود که برای بنیاد و به کار انداختن کارخانه و کارگاه‌های صنعتی ذکر شده و دو کارخانه نو سیمین براره در مجموع 7.5 میلیارد سامانی سرمایه مستقیم جلب کرده شده است. کارخانه نو سیمین براره امکان می‌دهد که حجم سالانه استحصال سیمین تا 4.5 میلیون تن یا نسبت به سال 2000 82 برابر افزوده در برابر پوره قانع گردانیدن طلبات بازار داخلی با این نمودی مسائل ساختمان صادرات آن نیز افزایش داده شد. ماه نوامبر سال جاری تجدید و برقرارسازی نوبت اولی کارخانه استحصال نوری‌های ازاتی در شهر سربند با جلب سرمایه مستقیم خارجی در حجم 2 میلیارد و 900 میلیون سامانی آغاز شد که نوبت اول آن ماه فوریه سال 2018 به استفاده سپاریده می شود. در 3 سال آینده کارخانه پوره به کار در آمده 300,000 تن امیاک، 500,000 تن کربامید در مجموع 800,000 تن محصولات استحصال خواهد کرد. یعنی طلبات ساحه کشاورزی با نوری‌های ازاتی پوره قانع گردانیده شده، صادرات آن به خارج کشور برآمده مانده می شود. زیاده از 3,000 جای کاری دائمی و با معاش بلند شرایط مهیا می گردد. زیاده از 3,000 و مبلغ قریب 100 میلیون دلار هر سال ما از واردات فقط نوری‌های مینرالی وارد میکنیم. 100 میلیون دلار. نکی اینم یکی از نمودی محصولات‌های وارداتی ایواز کننده و برعکس نه اینکه خودمان را تامین میکنیم و اینچنین با صادرات نیز مشغول میشیم. همچنین با در نظر داشت تا را زیاد گردیدن طلبات کشور به انگشت استحصال آن تا آخر سال 2016 با 1.3 میلیون تن رسانیده می شود که نسبت به سال 2000 62 برابر زیاد می باشد. برابری با فعالیت آغاز کردن کارخانه نو استحصالی استخراج انگشت تا سال 2018 به 2 میلیون تن رسانیده می شود. جهت برآمدن استحصالات عوض کننده واردات و محصولات به صادرات نگرانیده شده برنامه مخصوص قبول گردیده تطبیق آن ادامه دارد. حکومت مملکت را ضرور است که رشد منبع صنعت را توسط بلند برداشتن ثمراناکی ساحه کارکرد اشیای خام و افزون نمودن استحصال محصولات وطنی، تجدید واسطه‌های اساسی، واردات تکنولوژی و اینواسیونی و تقویت رقابت پذیری محصولات تأمین نمود. بنابر اهمیت بزرگ ساحه راهسازی و نقلیات امروزها در کشور 19 لایحه دولتی سرمایه‌گذاری به مبلغ عمومی 6.5 میلیارد سامانی عملی شده ایستاده است. در سالهای اخیر راه آهن دوشنبه قرغانتپه کلاب قطعه وحدت یاوان، راههای ماشینگرد دوشنبه ترسونزاده عینی پنجکین و واسع خاوری به مبلغ عمومی نزدیک به 3 میلیارد سامانی به استفاده داده شده‌اند. همچنین ساختمان راه ماشینگرد کلاب درواز قطعه شوراباد شاهان و راه سیران کرمیک ادامه دارد. سال جاری کارهای ساختمان و تجدید در یک
چند انشاءات نقلیاتی از جمله راه ماشینگرد خوجند اسفره، قطعه راه ماشینگرد دوشنبه ترسونزاده و بهتر نمودن اینفراساختار فرودگاه بین المللی دوشنبه آغاز گردید. سال 2017 تجدید و برقرارسازی راههای ماشینگرد دوشنبه قرغانتپه و قسمت‌های علایده شهرهای کلاب درواز، کلاب شمس‌الدین شاهین و شکف مرکز ناحیه درواز در نظر است. با مقصد پوره به معیارهای زمانوی مطابق گردانیدن راههای ماشینگرد و دیگر اینفراساختار نقلیاتی و به مملکت ترانزیتی تبدیل دادن تاجیکستان در دوره میانه مهلت با جلب سرمایه خارجی و وطنی، تجدید و از نوسازی زیاده از 2000 کیلومتر راههای ماشینگرد پیش بینی شده است. رشد ساحه سیاحی مملکت هم از همین چیز عامل به نهایت وابستگی کلان دارد. من میگردم سفرهای خارجی که به کشورها دارم مقایسه میکنم، به نهایت مهم است. رشد سیاحی به اینفراساختار زمانوی جوابگو به طلبات زمان معاصر انکشاف نمی‌یابد. طوری در پیام گذشته تاکید کرده بودم رهبران وزارت و اداره‌های داخلدار، رئیسان ولایت‌ها و شهر و ناحیه باید تعمیر و تجدید راه‌های داخلی شهری و بین ناحیوی، بین جماعت‌ها و دیه‌های دوردست و دیگر محل‌های اهالیشی را وسعت بخشیده هنگام عملی نمودن ساختمان انشاءات و بناهای نو بر رعایت طلبات صنعت بلند معماری اهمیت اولین درجه دارد. از این خاطر حکومت مملکت از جمله وزارت نقلیات را ضرور است که با مقصد اجرای وظیفه‌های معین شده و پوره و ثمرناک استفاده نمودن امکانات‌های موجوده جهت گشادن خط‌سیرهای نوی هوایی و تعمیر و تجدید فرودگاه‌های بین المللی، راه آهن، اینچنین تهیه و پیشنهاد لایحه‌های افضلیت‌ناک عاید به جلب سرمایه داخلی و خارجی چاره‌های ضروری اندیشید. محترم نمایندگان خلق، در نتیجه زحمت پرمسئول کشاورزان در سال 2016 رشد استوار ساحه ادامه یافته، استحصال غله‌دانگی‌ها به 1,400,000 تانه، کارتوشک به 890,000 تانه و سبزیجات به 1,670,000 تانه رسانیده شد که به تأمینات مردم با مواد غذایی تأثیر مثبت رساند. با وجود این خاطرنشان می‌سازم که با در نظر داشت ذخیره و اخطارهای نو برای به مراتب افزایش دادن استحصال محصولات ساحه هنوز امکانیت‌های زیاد موجودند. از این لحاظ وزارت کشاورزی، اکادمی علم‌های کشاورزی، مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت‌ها و شهر و ناحیه‌ها باید در دایره اجرای برنامه‌های قبول گردیده با افزایش استواری همه نمادهای محصولات ساحه اهمیت خاصه ظاهر نمود. ساحه پختکاری بر رشد صنعت سبک، صادرات محصولات و با جای کار تامین نمودن اهالی مساعدت می‌نماید. اما با تاثیر عامل‌های گوناگون از جمله وابسته به وضع بازار فروش، میدان کشت آن نسبت به سال‌های گذشته کم شده، باعث کاهش یافتن فعالیت کارخانه‌های کارکرد پخته و حجم صادرات آن گردیده است. بنابراین مسئولین را ضرور است که وابسته به شرایط اقلیم و امکانیت‌های استحصالی هر یک منطقه مملکت جهت منتظم زیاد نمودن مساحت زمین‌های کشت پخته، بلند برداشتن حاصلناکی و با این وسیله زیاد کردن حجم استحصال آن، اینچنین بهتر نمودن هوسمندی کشاورزان با افزون گردانیدن استحصال پخته و با اشیاء خام تامین نمودن کارخانه‌های صنعت سبک تدبیرهای علاوگی اندیشید. باید ذکر کرد که با در نظر داشت افزایش شماره اهالی مملکت و با مقصد رشد ساحه‌های مختلف اقتصادیات در دهات در دوران استقلالت زیاده از 190,000 گکتار
زمین‌های کارم از گردش کشاورزی برآورده شدند که از آن 134,000 گکتار برای ساختمان منزل‌های استقامتی و 10,000 گکتار برای بنیاد کارخانه‌های صنعتی و مسائل اجتماعی جدا گردیده است. از این با حکومت مملکت از جمله وزارت کشاورزی، کمیته دولتی اداره زمین و گیاه‌دیزی و اگنتی بهداشت زمین و آبیاری سپارش داده می شود که جهت پیشگیری این روند و همه ساله زیاد نمودن میدان زمین های به گردش کشاورزی وارد شونده، اجرای برنامه دولتی از خودکنی زمین های نوی آبیاری شونده و برقرارسازی زمین های از گردش کشاورزی بیرون مانده برای سالهای 2012 2020 را تامین نماییم. ما کوشش کنیم که اقلا زمینی که برای نزد حولگی بنیاد خانه‌های استقامتی دادیم اون را برقرار کنیم. ما امکانیت داریم. مردم در مواد غذایی در کار، جای کار در کار است. اهالی هم زیاد شده است. ذخیره امکانات خیلی زیاد است. وضع ساحه تخمی پروری در کشور با طلبات طرف افزاینده استحصالات جایگزین نبوده. تأمینات کشاورزان با تخمی های اعلی صفت به بهبودی نیاز دارد. با این مقصد وزارت کشاورزی و اکادمی علم‌های کشاورزی را ضرور است که تحقیقات علمی را آید به این مسئله گسترش داده با عملیات تطبیق نمودن کارهای تحقیقاتی را تأمین نمایند و دایر به کارهای انجام داده شده هر نیم ساله با حکومت مملکت حسابات دهد. من سفرهای آخرینی که داشتم از ساحه کشاورزی این کشور را آموختم. 3 حاصل میگیرند. 3 حاصل برنج شالی در یک سال از یک زمین. در ما در بعض شهر نایای مملکت از یک زمین حاصل دلخواه به دست آورده نمیتوان که خودمان طلبات خودمان تامین کنیم. با وجود دستاوردهای معین ساحه چاره‌داری فعالیت در این سمت بهبودی میخواد. در رابطه با این وزارت کشاورزی، اکادمی علم‌های کشاورزی و مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت‌ها و شهر نایا جهت رشد ساحه چاره‌داری و تامین نمودن اهالی با محصولات گوشت و شیری باید به مسئله ذات پروری و بهتر کردن ذات چاروا اعتبار اولین درجه دهیم. حاضرین گرامی، حکومت جمهوری تاجیکستان به ساحه سیاحی دقت همه جانبه داده برای رشد منبع آن زمینه‌های ضروری را فراهم می‌آورد. در دایره برنامه‌های قبول شده دولتی رشد ساحه با جاری نمودن نظام روادید الکترونی برای سیاحان خارجی، تأسیس دادن منطقه‌های سیاحی و مهیا نمودن انفراستراکچور ضروری تامین گردیده ایستاده است. حالا در تاجیکستان برای شهروندان زیاده از 80 کشور نظام ساده کرده شده روادید جاری کرده شده است. این را باز زیاد کردند. باز هم مانع‌های بیروکراتی که است از بین برداشتن همان لازم است. در نتیجه شماره سیاحان در 3 سال آخر منتظم افزایش یافته 2 برابر زیاد گردیده است. تاجیکستان به اشتهاسای ما سرزمین مردمی صاحب معرفت و میهمان نواز و کشوری میوه‌های شهردار بوده. از نگاه اقلیم، باد و هوا، منظره‌های طبیعت، کوه‌های آسمان‌بوس، پیریک‌های عظیم، آب‌های شفابخش، کل‌ها و چشمه‌های آبی مصفا، حیوانات و نباتات و عرف و عنعنه‌های مردمی در عالم ناتکرار و مکان بهترین سیر و سیاحت می‌باشد. وابسته به این ضرور است که با مقصد باز هم توسعه بخشیدن ساحه سیاحی، استفاده ثمرناک امکانات‌های موجوده در این سمت، انکشاف انفراستراکچور سیاحی، بهتر کردن صفت خدمت رسانی، گسترش روند تنظیم دولتی و دستگیری سیاحی داخلی و خارجی، جلب هرچه بیشتری سرمایه در این سمت و آماده کردن کادرهای با لیاقت
سال 2017 در نزد حکومت تاجیکستان ساختار علاوه آید به ساحه سیاحی تأسیس داده شد. سلامت باشید. همچنین حکومت مملکت یکجا با وزارت اداره مربوطه و مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی با مقصد باز هم رشد دادن ساحه و استفاده وسیع امکانات‌های موجوده، رشد انفراستراکچور سیاحی، بلند برداشتن صفت خدمت‌رسانی، گسترش روند تنظیم دولتی و دستگیری سیاحی، جلب هرچی بیشتری سرمایه، هم آهنگسازی فعالیت همه ساختار و مقامات دخلدار و آماده نمودن کادرهای با لیاقت را در این سمت تأمین نماید. جهت با سرعت ترقی دادن ساحه سیاحی در کشور ضرور است که واردات تجهیزات و مواد ساختمانی انشاءات سیاحی از پرداخت‌های اندازی و گمرکی، اینچنین شرکت‌های سیاحی در 5 سال اول فعالیتشان از پرداخت انداز از فایده آزاد کرده شوند. از این لحاظ با حکومت مملکت سپارش داده می شود که جهت عملی نمودن امتیازهای ذکر شده فوری چاره‌جویی نماید. خاطر نشان می سازم که مسئله به طور جدی بلند برداشتن سطح و صفت خدمت‌رسانی با همه وزارت و اداره ها از جمله مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی و بخش خصوصی داخل دارد. زیرا در زمان معاصر سطح و صفت خدمت‌رسانی یکی از نشاندهنده‌های اساسی رشد دولت و مدنیت جامعه به شمار می‌رود. محترم نمایندگان خلق و حاضرین گرامی، رشد بخش خصوصی از جمله صاحبکاری یکی از سمت‌های اساسی سیاست اقتصادی بوده تا امروز دایر به تقویت شریکی دولت با بخش خصوصی، دستگیری دولتی صاحبکاری، ساده‌گردانی رسمیات بقیه‌گیری صاحبکاری و تنظیم فعالیت اجازت‌دهی کارهای نظر است به انجام رسانیده شدند. توسط تطبیق اصلاحات فضای مساعد صاحبکاری و سرمایه‌گذاری فراهم گردیده، شریکی دولت به بخش خصوصی گسترش پیدا کرد و تاجیکستان طبق ارزیابی سازمان‌های بین المللی مالیوی سالهای آخر 3 مراتبه به قطار 10 کشور اصلاحاتگر پیشرفت داخل گردید. حکومت مملکت برای تأمین رشد منبعی کشور و جلب هرچی بیشتری سرمایه مستقیم جریان اصلاحات را در سمت بهتر گردانیدن فضای سرمایه‌گذاری و پیشبرد فعالیت صاحبکاری وسعت می‌بخشد. سال 2016 جلب سرمایه خارجی به اقتصاد ملی 7.5 میلیارد سامانی را تشکیل داد که 51% آن سرمایه مستقیم میباشد. حالا با سرمایه دولتی و شریکان رشد بیش از 70 لایحه در حجم 22 میلیارد سامانی در ساحه‌های گوناگون اقتصادیات و 7 لایحه با جلب سرمایه مستقیم وطنی و خارجی با مبلغ زیاده از 11 میلیارد سامانی برای ساختمان و تجدید 12 کارخانه صنعتی عملی شده ایستاده است. قابل ذکر است که صاحبکاران و سرمایه‌گذاران در تطبیق افضلیت‌های معین کرده حکومت بخصوص دایر بر رشد باثبات اقتصادی، واردات تکنولوژی حاضر زمان، تأسیس جایهای نوی کاری، افزایش درآمد اهالی، اینچنین انجام دادن کارهای سازندگی
و خیر و احسانکاری فعالانه اشتراک بکنند. در نتیجه اصلاحات و تدبیرهای عملی گردیده شماره سوبیکت‌های صاحبکاری سال 2016 به 290,000 رسانیده شد که نسبت به 5 سال پیش 110,000 زیاد می باشد. ولی باید گفت که در سمت فراهم آوردن فضای مساعد برای سرمایه‌گذاری مستقیم و دستگیری صاحبکاری حالا هم بعضی مانع‌های سنی ماموری به نظر می رسد. وضع امروزه فعالیت صاحبکاری و سرمایه‌گذاری با در نظر داشت تأثیر عامل‌های بیرونی طلب می نماید که به صاحبکاران امتیازهای بیشتر پیشنهاد کرده شود. بنابراین وزارت‌های رشد اقتصاد و سودا، مالیه، کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی با مقصد سرعت بخشیدن به روند صنعتی کنونی، رشد استحصالات و صادرات در اساس آموزش و تحلیل‌های همه طرفه، مکانیزم پیشنهاد دستگیری دولتی و امتیازها را برای استحصال کنندگان و صادر کنندگان مال و محصولات وطنی وابسته به انداز و گمرک به سرمایه‌گذاران جهت واردات تجهیزات و تکنولوژی نو پیشنهاد نماید. ما این موضوع را از نو دیده می‌بریم. من به حکومت علیه سفارش دادم. حالا هم هست بعضا ساختار و مقامات‌های ما در اشخاصی که با همون مفکوره کهنه زمانی کهن کار زندگی می‌کند. اگر حکومت مملکت قرارهای فوری دخلدار قبول نمی کردیم در 3 سال آخر، در وقتی که اوج کریزیس اقتصادی و مالیوی جهانی، ما امکانات‌های بیشتر و امتیازهای بیشتر را برای صاحبکاران مهیا نمی کردیم، ما امروز به این نشاندهنده‌های اقتصادی بلند نائل نمی گردیم. با در نظر داشت سطح بلند همگرایی اقتصادی کشورمان با سودای بین المللی، جهت رقابت پذیری در جلب سرمایه و بازارهای مالی جهان، برابر کردن سطح اندازبندی با شریکان اساسی اقتصادی و تجارتی و دولت‌های همسایه اهمیت مهم پیدا نموده است. از این لحاظ با حکومت مملکت سفارش داده می شود که مسئله مذکور را با در نظر داشت منفعت‌های اقتصادی و مالیوی همه طرفه آموخته در 3 ماه یکم سال 2017 پیشنهاد مشخص منظور نماید. همچنین برای دستگیری صاحبکاری و رشد بی‌میلان ساحه سیاحی از ماه ینور سال 2017 همه نمودهای افت-ماشین‌های نوی که با کشور وارد کرده می شوند از انداز و پرداخت‌های گمرکی 50% آزاد کرده شد. سال گذشته جهت تنظیم فعالیت مقامات مربوطه قانون جمهوری تاجیکستان درباره سنجش فعالیت سوبیکت‌های خواجگیدار در تحریر نو قبول کرده شد. ولی شماره زیادی مقامات سنجش و نظارت و سنجش‌های بی‌مورد باعث تشویش صاحبکاران گردیده است. بنابراین به وزارت‌های رشد اقتصاد و سودا، مالیه، کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی سفارش داده می شود که مسئله مذکور را همه طرفه تحلیل کرده لایحه سند معیاری حقوقی دخلدار را عاید به کم کردن سنجش‌ها و باز هم شفاف و ساده گردانیدن آنها با حکومت پیشنهاد نمایند. این پرابلم جدی گرچند ما ساختارهای علاید تأسیس دادگی هستیم.
پالاتای حساب است، آگنتی نظارت مالیوی و کروپسیا است. اساساً فونکسیا و وظیفه آنها نظارت صرفه سرشتکارانه استفاده بردن قسم درآمد و خراجات بودجه دولتی و سرمایه‌گذاری که عملی می‌شوند. خب ما درست با صاحبکاران محاکمه کرده طرز قانون‌های نظارتی ما باشد که بر رشد صاحبکاری و تجارت زیان نرساند، برعکس و مدنیت اقتصادی صاحبکاران و تاجران را ما باید کوشش کنیم بلند برداریم که انتظام رعایت کادکس انداز جمهوری تاجیکستان را در سطح بلند اجرا کنند. در 2 سال قرار قبول کردیم، 1 مرتبه همه همین ها پیش صدی راه نشده ایستادند. جمع تمامی مقامات های سنجشی غیر 2 ساختار دولتی اگر دیگرش را بیان کنیم، آنچه که چی زیان آورده است و چی فایده، زیانشان بیشتر است نسبت به آن فایده که به دولت وجود دارد. محترم اعضای مجلس ملی و وکیلان مجلس نمایندگان، هموطنان گرامی، کارهای تا به حال عملی گردیده و دستاوردهای نائل شده من هنوز طلبات امروزه را پورا قانع کرده نمیتواند، زیرا در فعالیت ما مشکلات و مسائل حل طلب خیلی زیاده. بنابراین ما وظیفه داریم که تمام سعی و تلاش و ذخیره و امکانیت هایمان را برای رفع کمبودی‌های موجوده و نگاه داشتن پیشرفت استوار شاخه‌های اقتصاد ملی امان سفربر سازیم. جهت تامین نمودن رشد میانمایه کشور، اجرای افضلیت‌های ملی و در این اساس بلند برداشتن سطح و صفت زندگی مردم برای دوره‌های میان مدت و دراز مدت، سال 2016 استراتژی ملی رشد جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 قبول کرده شد. طبق افضلیت‌های دراز مدت، رشد ساحه‌های اجتماعی همچون هدف عالی ما باقی میماند. برای رسیدن به این مقصد ما را ضرور است که نظام نوی رشد با ثبات اقتصادی با جلب سرمایه‌گذاری داخلی و خارجی، ترقیات با سرعت صنعت، کشاورزی و تکمیل بخش مالیوی اساس یافته را آغاز نماییم و وسعت دهیم. در شرایط زود تغییر یابنده وضع سیاسی و اقتصادی جهانی امروزه، رقابت پذیری اقتصادیات وطنی با تأثیر عامل‌های بیرونی باید تقویت داده شد. تأکید می‌سازم که تا 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان، یعنی تا سال 2021، جهت نائل گردیدن به هدف‌های عالی امان، تقویت سرمایه انسانی، بلند برداشتن ثمراناکی بخش واقعی، تحکیم ساختاری اداره کنی دولت، تامین استواری نشاندهنده‌های ماکرو اقتصادی و رشد اقتصادی و اجتماعی با تشکیل جایهای نوی کاری درجه بلند استحصالی و فراهم آوردن زمینه برای تحکیم اقتدار صادرات کشور همچون سمت‌های مهمترین سیاست اقتصادی و اجتماعی دولت معین گردیدند. در 5 سال آینده باید افزایش حجم استحصال محصولات صنعتی بیش از 35% و زیادشوی حجم صادرات مال و محصولات وطنی قریب 2 برابر تامین گردد. اعضایان حکومت، وکیلان مردمی، رهبران ولایت شهر نایاب و خدمتچیان دولتی به این رقم‌ها دقت مخصوص. در این دوره
با رشد صاحبکاری استحصالی و جلب سرمایه مستقیم همچون سمت تکان دهنده پیشرفت اقتصادیات افضلیت بیشتر داده حصه سرمایه خصوصی در مجموع محصولات داخلی 2 برابر افزایش داده شود. تدبیرهای ذکر شده باید با دریافت بازارهای نوی صادرات، کم کردن واردات مالهای استعمالی، کاهش دادن آسیب پذیری کشور از تاثیر عاملهای بیرونه امکانیت فراهم آورده رشد بخش واقعی اقتصادیات و زیاد شدن درآمد بودجه دولتی مساعدت نماید. با مقصد وسعت دادن شغل اهالی و کم کردن شماره بیکاران خصوصا در بین جوانان از حساب رشد ساحه‌های کشاورزی، کارکرد محصولات، صنعت سبک، خوراکواری، مسائل ساختمان، کیمیا، معدن و خدمت رسانی‌های نقلیات و علاقه، سیاحی و معارف و تندرستی همه ساله نه کم از 100,000 جایهای کاری تأسیس داده شد. ما مقصد داریم که تا سال 2030 با استفاده از تمام امکانات و ذخیره‌های موجوده مجموع محصولات داخلی را به هر سر اهالی تا 3 برابر افزایش داده سطح کمبیزایتی را بیش از 2 برابر کاهش دهیم و حصه اهالی دارای درآمد میانه را از 22 تا 50% زیاد نماییم. پیش بینی می‌گردد که تا سال 2030 فضای سرمایه گذاری تاجیکستان بهتر شده حصه سرمایه خصوصی در مجموع محصولات داخلی 5 برابر می‌افزاید. در 15 سال آینده باید سهم ساحه صنعت در مجموع محصولات داخلی به طور نظررس افزایش یابد و تاجیکستان به کشور اندوستریالی و اگراری تبدیل داده شود. علاوه بر این حکومت مملکت را ضرور است که نوسازی و تطبیق اصلاحات جدی را به خاطر بلند برداشتن ثمره‌ناکی فعالیت همه ساحه‌های اقتصاد ملی و در نوبت اول انرژتیک، صنعت و کشاورزی تأمین نماید. برای اجرای این مقصدها زحمت صادقانه اعضایان حکومت، وکیلان مردمی و تمام خدمتچیان دولتی ضرور است. در صورت صادقانه و پاک وجدانانه خدمت کردن، صادقه زحمت کشیدن، ما با همه همین نشان دهنده‌هایی که من نامبر کردم حتما میرسیم. حتما. سلامت باشید. دوستان عزیز من، در 5 سال آینده فعالیت حکومت به بلند برداشتن صفت رشد نیروی انسانی نگرانیده شده. با مسائل علم، معارف، تندرستی، فرهنگ، محیط زیست و شغل دقت جدی داده می شود و در نتیجه عملی گردیدن چنین تدبیرها تاجیکستان دارای سطح بلندی رشد انسانی می گردد. در این دوره همه اهالی کلانسال حد اقل صاحب معلومات میانه عمومی و نه کم از نصف اهالی قابل کار صاحب تحصیلات میانه و عالی کسبی خواهد شد. از این خاطر ضرور است که در دوره تطبیق حجت‌های استراتژی با مقصد بلند برداشتن چینک نشان دهنده‌های سرمایه انسانی
با پیشرفت علم و معارف، تندرستی، فرهنگ، حفظ اجتماعی، تأمین کردن اهالی با آب تازه، دیگر شرایط کمونالی و منزلی و محیط زیست توجه خاصه ظاهر کرده شد. وابسته به این حکومت مملکت، رهبران وزارت اداره ها، مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت ها و شهرنایا را ضرور است که در همکاری با صاحبکاران و سرمایه‌گذاران وطنی و خارجی، شریکان رشد و جامعه شهروندی جهت تطبیق استراتژی و برنامه‌های قبول گردیده دولتی چاره‌های ضروری اندیشید. یکی از سمت‌های مهمترین فعالیت حکومت و مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی تأسیس جایهای نوی کاری برای ساکنان مملکت میباشد. با افزایش همه‌ساله شماره اهالی و زیاد شدن قوه قابل محنت را به نوبت گرفته، من بعد به این مسئله توجه اولین درجه ظاهر می‌نماید. خودی همین سال در سال 2016 بیش از 114,000 جایهای نوی کاری تأسیس داده شده است. این خوب است. با این مقصد بخش خصوصی، صاحبکاری خرد و میانه، بخصوص صاحبکاران استحصالی را همه جانبه دستگیری کرده، جهت جلب سرمایه در این سمت تدبیرهای علاوه‌گیر عملی می‌گردانیم و به فراگیری کلانسالان و زنان و جوانان با شغل پرثمر اعتبار بیشتر داده، کسب‌های مردمی، هنرهای دستی و کار خانگی را انکشاف میدیم و از شکل‌های موسمی شغل ثمرناک استفاده میبریم. در برابر این، برای بلند برداشتن سطح کسب آموزی کلانسالان و جوانان و مطابق گردانیدن سطح کسبیت آنها با طلبات بازار مهنت چاره‌جویی میکنیم. ولی تحلیلان نشان میدهند که تا حال وزارت‌های مهنت، مهاجرت و شغل اهالی، معارف و علم، مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی نسبت به زیاد نمودن کورس‌های آموزشی برای کلانسالان، جلب بیشتری اهالی بی‌کسب، بخصوص بانوان و جوانان به سرلنگاری را داده ایستادند. در رابطه با این، رهبران وزارت‌های معارف و علم، مهنت، مهاجرت و شغل اهالی، صنعت و تکنولوژی‌های نو، اگنتی آمار، رئیسان ولایت‌ها و شهرنایا باید داعی بر رفع کمبودی و مشکلات در این سمت‌ها جای داشته، چاره‌های مؤثر اندیشیده، جایهای نوی کاری تأسیس داده، بر رشد هنرهای مردمی، کسب آموزی و فعالیت مرکزهای تعلیمی کلانسالان دقت بیشتر دهند و از نتیجه واقعی کارهای عملی گردیده در یک سال 2 مراتبه با حکومت مملکت حسابات پیشنهاد نماید. همزمان با این، آمار جایهای کاری را دقیق نموده باید دایر به شماره جایهای کاری دائمی، موسمی و موقتی با مقامات دخلدار اخبار صحیح پیشنهاد کرده شود. طبق تحلیل ها، تنها در وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی و وزارت معارف و علم 11,000 جایهای کاری است. 11,000 تنها در دو وزارت. در شرایط کنونی بلند برداشتن سطح و صفت تعلیم در همه زمینه‌های تحصیلات وظیفه اولین درجه کارمندان ساحه علم و معارف میباشد. هرچند که در این سمت نتیجه‌های معین به دست آمدند، ولی آنها هنوز قانع کننده نیستند. برای بلند برداشتن صفت تعلیم و تربیت ما را ضرور است که در تمام زمینه‌های تحصیلات، بخصوص در زمینه تحصیلات کسبی، نه به شماره بلکه به صفت آن دقت جدی داده متخصصان جوابگوی طلبات زمان معاصر را تربیت نماییم. وابسته به این، از استادان و آموزگاران و پدر و مادران طلب کرده می شود که دقت نورسان و خوانندگان و دانشجویان را برای از برنمودن دانش‌های معاصر جلب نمایند. به سطح از خودکنی فنهای دقیق بیشتر توجه ظاهر کنند. زبانهای خارجی و آموزش تکنولوژی اطلاعاتی و کمونیکاسیونی را برا مانند و به کسب آموزی شاگردان و فرزندان اعتبار جدی داده
آنها را در رویه دانش آموزی و مهنت‌دوستی تربیت نماید. در برابر این مسئولان این ساحه را ضرور است که جهت تشکیل نمودن مرکز و محفل‌های تکنیک‌های جوان در زمینه مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی، ابتدایی، میانه و عالی کسبی و انکشاف دادن این مرکزهای دستگیری خوانندگان بالالیاقت تدبیرها اندیشید. جهت تامین نمودن مؤسسه‌های تعلیمی با معلمان بلند اختصاص چاره‌جویی کرده دایر به حل مسئله نارسایی آموزگاران مخصوصاً از فنهای دقیق و زبانهای خارجی، اینچنین با کادرهای دارای تحصیلات عالی کسبی تامین نمودن مکتب‌های دهات که این نشان دهنده تا امروز 70% را تشکیل می‌دهد تدبیرهای ضروری اندیشیده تا سال 2019 مسئله نارسایی کادرهای آموزگاری در مملکت پوره برطرف کرده شد و دایر بر صفت کسبی تیار کردن آموزگاران اهمیت یابد. اگر آموزگار در سطح مکتب تحصیلات عمومی پایان حتی در باغچه بچگان اگر سوادی کافی نداشته باشد، ما دانشمند از مکتب‌های جوانان دانشمند را انتظار شدن ما لازم نمی‌آید. تاجیکستان از روی برنامه‌های دولتی قبول کرده حکومت منبعد به سوی مملکت صنعتی و کشاورزی قدم گذاشته. در آینده نزدیک طلبات و متخصصان سطح بلندی کسب‌های تکنیکی و تکنولوژی خیلی زیاد میشه. حالا زیاد شده است. حالا بنابراین با وزارت‌های معارف و علم، مهنت، مهاجرت و شغل اهالی، کمیته‌های جوانان، ورزش و سیاحی، تلویزیون و رادیو، کار با زنان و عائله، اکادمی علم‌ها، اکادمی‌های ساحوی، مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی سپارش داده می‌شود که جهت رفع کمبودی‌های جای داشته تدبیرهای علاوه‌ای اندیشیده با مقصد دریافت استعدادهای جوان و بالا بردن تفکر تکنیکی نورسان آزمون‌ها و مسابقه‌های علمی و ایجادی را راه اندازی نماید. با واسطه برنامه تلویزیون یک برنامه خوب تأسیس دادیم در جاده صنعت فرهنگ. پروین چرا در ساحه‌های دیگری زبان آموزی، فنهای دقیق، خب عالمان استعدادهای جوان را باید نکنیم. علم در شرایط معاصر نقش کلیدی داشته بر رشد و ترقیات دولت مساعدت می‌نماید. متاسفانه در کشور ما اختراع‌کاری و نوآوری هنوز کم بودند. بازیافت‌ها در علم‌های دقیق و تکنیکی و تکنولوژی نظررس نیستند. در زمانی که علم و تکنولوژی با سرعت کیهانی پیش می‌رود، در علم تاجیک نوگانی و تشبس‌های علمی کم به مشاهده می‌رسند. افراد لیاقتمند، اختراعکار و نوجو به جاده علم‌های دقیق جلب کرده نمی‌شوند و موضوعهای فرمایشی برای طلبات دولت روانه نمی‌گردند، گرچند که در یک سال 2016 ما حساب بودجه دولت با موضوعهای علمی فرمایشی بیش از 81 میلیون سومانی جدا کرده ایم. پرسیدن در کجا رفته این مبلغ؟ کدیم موضوع نتیجه شد؟ شماره اکادمیکا خیلی زیاد شده است. عالمان و دانشمندان از آن جمله. من در مجلس حکومت سپارش‌های قطعی هم دادم. یک ماه پیشتر در مملکت در شرایط امروزه رشد علم‌های بنیادی مهم و افزایش‌یافته بوده. پیشبرد کارهای علمی و تحقیقاتی وظیفه اولین درجه عالمان این ساحه محسوب می‌یابد که آن بهبودی جدی می‌خواهد. با مقصد بهتر نمودن نتیجه کارهای علمی و تحقیقاتی در این سمت و استفاده عملی آنها در رشد استحصالات وطنی پیشنهاد می‌نمایم که در ساختار اکادمی علم‌ها مرکز تحقیقات تکنولوژی
اینواتسیونی تأسیس داده شده. دانشمندان تکنیک و تکنولوژی، جوانان بالایاقت و اختراعکار با کارهای علمی پژوهشی جلب کرده شوند و در آینده ما توانیم این مرکز را به یک پژوهشگاه تأسیس دهیم و جلب کنیم. مبلغ پرابلم نیست، با دستگیری میکنیم. همزمان با این جهت اجرای موضوعهای فرمایشی و استفاده ثمرناک آنها، ضرورت تجدید نظر کردن مبلغ‌زایی ساحه علم به میان آمده. حکومت را ضرور است که مسئله مذکور را آموخته جهت به تنظیم در آوردن آن چاره‌جویی نماید. ما دانیم مبلغ به کجا می رود و باید بازگشت داشته باشد. باور دارم که من بعد عالمان ما در دایره استراتژی و برنامه‌های دولتی تحقیقات برده به مسئله تربیت محققان جوان اختراعکار و نوآور اعتبار جدی می‌دهند. حاضرین گرامی، مسئله مستحکم کردن پایه‌های اخلاقی جامعه، تشکل افکار ایجادی و سازنده خلق و گرامی داشت ارزش‌های فرهنگ ملی و بشری در سیاست دولت موقع اساسی داشته. تمام مؤسسه‌های فرهنگی، واسطه‌های اخبار عامه، تلویزیون و رادیو، شبکه‌های اجتماعی وظیفه دارند که فعالیت خود را دایر به حل مسائل ذکر شده پیش از همه حفظ استقلالیت، اینچنین انکشاف تفکر ملی، بلند برداشتن سطح معرفت و جهانبینی اهل جامعه، حفظ میراث گرانبهای ملت تاجیک و معرفی شایسته آن به جهانیان تقویت باشد. تطبیق با ثمر سیاست دولتی جوانان از روزهای نخستین صاحب استقلالی در محور فعالیت حکومت تاجیکستان قرار دارد. اکثریت اهالی تاجیکستان را جوانان تشکیل می‌دهند که آنها دوام دهنده کار و فعالیت نسل کلانسال، نیروی سازنده و اقتدار واقعی پیشرفت جامعه، خلاصه آینده ملت و دولت میباشد. سلامت باشید. سن میانه اهالی جمهوری تاجیکستان 24 سال است. 24 سال. امروزها در تمام ساحه‌های اقتصاد ملی مملکت، اینچنین در صف‌های قوای مسلح، جوانان با ننگ و ناموس صادقانه خدمت و کار و فعالیت دارند و در رشد اقتصاد ملی حصه نظر رس می‌گذارند. در برابر این جوانان ما در داخل و خارج مملکت در بخش‌های مختلف تحصیل کرده صاحب کسب و اختصاص‌های شده ایستادند که برای کشورمان ضرور می‌باشد. حکومت تاجیکستان تشبث و پیشنهادهای سازنده جوانان را همیشه دستگیری نموده. برای عملی کردن آنها امکانیت فراهم می‌آورد. نورسان جوانان ما را ضرور است که جواباً به این غمخوری‌ها تمام سعی و تلاش خویش را به دانش اندوزی، انتخاب کسب و هنرهای معاصر، آبادی و پیشرفت سرزمین اجدادی، حمایه وطن، رشد علم و تکنیک و بنیادکاری روانه سازند. جوانان باید از همه قشرهای جامعه بیشتر فعال باشند، تشبثهای سازنده پیشنهاد نمایند، رمزهای دولتی، مقدسات ملی و دستاوردهای استقلالیت را حفظ کنند. در حیات سیاسی و اجتماعی تاجیکستان عزیز با دست و دل گرم و نیروی بنیادگرانه شرکت ورزند. امنیت دولت و شرف و ناموس وطنداری را حمایه کرده خود را از همه خوف و خطرهای نامطلوب جهانی معاصر امین نگاه دارند و پرچمبردار این سرزمین، مرز و بوم و کشور مقدسمان باشند.
با در نظر داشت سهم جوانان در رشد جامعه و اشتراک فعالانه آنها در حیات سیاسی و اقتصادی مملکت پیشنهاد می نمایم که سال 2017 در جمهوری تاجیکستان سال جوانان اعلان کرده شد. جوانان ما در هر جایی که باشند باید حس بلند ملی داشته باشند. با وطن، ملت، دولت صاحب استقلال خود و زبان و فرهنگ ملی خیش افتخار نمایند و برای حمایه آنها همیشه آماده و هوشیار و زیرک باشند. جوانان امروزه ما یعنی نسل زمان استقلال از نسل‌های پیشینه با سویه علم و دانش، معرفت و جهانبینی، سطح تفکر و آداب و اخلاق فرقی کلی دارند که این همه باعث افتخار ما می‌باشد. شخصا من مقایسه میکنم تا به سال 1991 و 92 95 امروز افتخار میکنم. وقتی که من ملاقات میکنم با جوانان حتی با نورسان افتخار دارم از چنین نسلی که انشاءالله آینده تاجیکستان را سایه میکنم. سلامت باشید. در دوره صاحب استقلالی تشبس‌های زنان دائم دستگیری یافته با مقصد عملی نمودن آنها تدبیرهای جدی اندیشیده میشد. امروز بانوان در ساحه‌های معارف، تندرستی و دیگر بخش‌های اجتماعی قسمی زیادی کارمندان را تشکیل کرده از شماره عمومی خدمتچیان دولتی 23% را زنان تشکیل می‌دهند. ضرور است که در آینده در مؤسسه‌های نظامی بانکی، خدمات علاقه، شغل و دیگر بخش‌های خدمت رسانی بیشتر زنان و دختران به کار جلب کرده شد. موافق این مقصد است که برای دستگیری زنان و دختران در زینه‌های گوناگون کواتا و امتیازها مقرر نماییم و چنین اقدام یکی از راه‌های تأمین نمودن برابر حقوق زنان و مردان است. من تالار امروزه را نگاه میکنم قسمی زیاد ما مردان اشتغال داریم. این باید در آینده اصلاح گردد. چقدر ما زنان و بانوان و دختران بالیاقت داریم، دانشمند داریم. ما این کمبودی را اصلاح میکنیم. نمیخواهم در بعضا وزارت اداره ساختارها من میبینم بعضا ساحه است که در آنجا باید بانوان کار کنند. جوان مردان باید هیچ نباشد، اگر وای نباشد یا ساختمان یا صاحبکاری یا تجارت یا که ساحه دیگر را پیش برند. ما برعکس در همه کارهای وزمین دشوار وزمین ساحه معارف، تندرستی، حتی کشاورزی و دیگر در صنعتکارهای دشوار ما زنان و بانوان ما بیشتر هستند نسبت به مردان. ما مسئله روزگارداری و عائله‌داری را نمیگوییم. این یک طرف. ما و شما را به دنیا کی است کرد؟ مادر. دوستان عزیز، حکومت تاجیکستان در روند ادامه بخشیدن اصلاحات ساحه تندرستی به مسائل بهتر نمودن دسترسی، صفت و ثمراناکی خدمت رسانی طبی به اهالی، همچنین رشد شکل‌های نوی کمک اولیه طبی و سانیتری
اهمیت خاصه میدهد. زیرا ملت سالم تکرسی جامعه سالم می باشد. تنها در 15 سال اخیر با مقصد بهداشت شرایط زندگی و کار و فعالیت ثمرناک طبیبان مبلغ‌زایی ساحه تندرستی 19 برابر افزایش یافته تا امروز در ساحه زیاده از 20 برنامه ملی عملی شده ایستاده است. علاوه بر این به خاطر هر چیز زودتر با متخصصان سطح بلند کسبی تامین کردن مؤسسه‌های تندرستی ما در ولایت ختلان دومین دانشگاه دولتی طبی مملکت را تأسیس دادیم که امسال اولین دانشجو را به تحصیل فرا گرفتیم. در برابر این ضرورت بهتر نمودن صفت نیروی کادری ساحه تأسیس نظام ثمرناک تحصیلات طبی با در نظر داشت هوسمندسازی کارمندان ساحه بهتر کردن وضع بنگاه و مرکزهای سلامتی و بیمارستانها در یک قطار نایا و دهات دوردست از خودکنی تکنولوژی معاصر طبی اینچنین بلند برداشتن آداب معاشرتی کارمندان ساحه از جمله مشکلات حل طلب می باشد. نظارت قطعی صفت دارواری یکی از مسائل اساسی ساحه تندرستی به شمار می رود. زیرا تا به حال دارواری اساساً از خارج کشور وارد شده صفت آن درست معین کرده نمی شود. از این لحاظ وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی را ضرور است که جهتی با تجهیزات معاصر تامین نمودنی آزمایشگاه تشخیص مواد دارواری و مالهای طبی چاره‌جویی کرده یکجا با وزارت صنعت و تکنولوژی نو کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی دایر به بنیاد کارخانه‌های استحصال دارو و رشد صنعت داروسازی با جلب سرمایه مستقیم با حکومت مملکت پیشنهاد منظور نماید. امروزها مسئله مواد دارواری قلبکی و بدطلبات جایگزین نبودن آن نه تنها در تاجیکستان بلکه در بسیار از کشورهای دنیا مورد نگرانی قرار دارد. به طبابت بیماران همان وقت کفالت داده می شود که اگر صفت دارواری تامین کرده شد. از این رو وزارت و اداره داخلدار را ضرور است که برای کم کردن معاملات دارواری قلبکی و پس‌صفت در مملکت چاره‌های ضروری اندیشد. در برابر این منتظم زیاد شدن نرخ دارواری نیز مشکلات ساحه تندرستی گردیده است. با در نظر داشت آنکه زیاده از 90% دارواری به تاجیکستان از خارج کشور وارد می‌گردد، تنظیم ارزش دارواری صرف نظر از مرکبی آن مسئله بسیار هم مهم و روزمره می‌باشد. همزمان با این جهتی از انداز از ارزش علاوه شده آزاد نمودن استحصال دارواری در جمهوری تاجیکستان مسئله مهمی است که به بهشوی دسترسی و پس شدن نرخ آن مساعدت می‌نماید. از این لحاظ وزارت و اداره‌های داخلدار را ضرور است که مسئله مذکور را آموخته به حکومت پیشنهاد منظور نماید. تاجیکستان از لحاظ گیاهای شفابخش در جهان جای اول را میگیرد. بیش از 6-8 هزار نمود گیاهای شفابخش. چرا ما صنعت دارواری را در تاجیکستان رشد دادیم؟ امتیازاتی نسبت به آنی که با مردم خود ما نمیدانیم و حالا ابراز داشتم صفت دارو چی است که کفالت میدهد، کی سنجش کرده است. به این مسئله دقت جدی دادن مانده کن. دستگیری مقصدناک اهالی نیازمند توسط رسانیدن کمک سراغوی و خدمت‌های اجتماعی یکی از سمت‌های مهم سیاست دولت به شمار می‌رود. حالا تطبیق مکانیزم تجربوی تعیین و پرداخت کمک پولی اجتماعی عنوانی ادامه داشته. آن سال 2016 در 40 ناحیه کشور عملی گردید. در این اساس وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی یکجا با اگنتی سئورته اجتماعی و نفقه
وظیفه دارند که در سمت تامین نمودن ثمراناکی پیشنهاد کمک عنوانی و دستگیری اجتماعی طبقه‌های آسیب پذیر جامعه چاره‌های سودمند اندیشند. همچنین مسئولان را ضرور است که برای بهتر نمودن شرایط مادی و اجتماعی عائله‌های کم‌بزاعت، یتیمان و معیوبان و شخصان یکه و تنها تدبیرهای مشخص را راه اندازی نمایند. این مسئله اولی درجه است که از رهبر دولت همه ما شما خدمتچیان دولتی، صاحبکاران و تاجران باید اهمیت اولین درجه دهیم. ما حالا در عرفه گویم که سال نو میلادی قرار داریم. اگر کسی که امکانیت دارد، اگر یک یتیم معیوب عائله کم‌بزاعت را ذره خرسند کند، چقدر کاری خیر ثواب میشه. این را ما با یک معرکه موسمی و نمایشگاری تبدیل ندهیم. هر انسان میگیم که کار خیر ثواب را برای خودش میکند، برای خودش، و این نمایشگاری را نمیپذیرد. ما جشن‌های ملی داریم، جشن‌های فرهنگی داریم، دینی داریم. خیلی مردم اکثریت مخصوصا صاحبکاران و تاجران با ننگ و ناموس ما این تشبس ها را خیلی دستگیری کرده ایستادند. اگر کل آنهایی که امکانیت دارند در انحمی گونه در یک سال 4-5 مراتبه معرکات چهاربینی های فرهنگی، ایدهای و اداره ملی و فرهنگی داریم، اگر شخصان نیازمند، یتیمان و معیوبان ما کمک گیرند، این صاحبی کردن، یعنی دولت خودش مردم خود را صاحبی میکند، در حقش غمخواری میکند و کار ثواب هم است. از لحاظ دنیویت هم، از لحاظ حقوق بشر هم، از حساب گومانیسم هم. همینطور نیست؟ هموطنان عزیز، تاجیکستان دولت حقوق بنیاد دموکراتی و دنیوی بوده. در آن تامین حقوق و آزادی‌های انسان و شهروند، ولایت قانون و ترتیبات حقوقی کفالت داده شده است. با مقصد عملی شوی این ارزش انسانی در دوران استقلالیت دولتی تمام زمینه‌های حقوقی کشور تکمیل داده شده. در این سمت سندهای معیاری حقوقی زیاد قبول گردیدند. پارلمانت یک قطار قانون‌های قبول نمود که به حفظ حقوق و آزادی‌های انسان و شهروند، تأمین ترتیبات حقوقی، پیشرفت اقتصادیات و صاحبکاری روانه شدند. به خاطر رشد میانبرده فعالیت حقوق ایجاد کنی به وزارت عدلیه، پروکراتوری جنرالی و مرکز ملی قانونگذاری سپارش داده می شود که کنسپسی سیاست حقوقی جمهوری تاجیکستان را تهیه کرده با حکومت پیشنهاد نمود. موافق تغییر الهه‌های به کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان وارد شده، در سمت تحکیم مستقلیت حاکمیت سعودی کارهای معین عملی گردیدند. در این روند شورای عدلیه برهم داده شد و مسائل وابسته به انتخاب و جابجاگذاری کادرها، بلند برداشتن سطح کسبیت سعودی‌ها به ذمه سود عالی و سود عالی اقتصادی واگذار گردید. از این رو رهبران مقامات مذکور وظیفه‌دار کرده میشوند که با مسئله پیشبری نامزدها به وظیفه سعودیه دقت مخصوص ظاهر نموده، شخصیت آنها را با ترتیب مقرر گردیده آموزند و به وظیفه مسئولیتناک سعودیه حقوق شناسان را پیشنهاد نمایند که دانش خوبی نظریوی و تجربه کافی کسبی داشته، از جهت آداب و اخلاق و رفتار و کردار به این منصب مسئول دولتی مناسب باشد. باید ذکر کرد که در تأمین عدالت سعودی اجرای قرارهای سعودی نقشی مهم دارد، ولی تجربه نشان می‌دهد که بعضا قرارهای سعودی مهلت‌های زیاد به اجرا رسانیده نمی‌شود. از این لحاظ وزارت عدلیه، سود عالی اقتصادی و پروکراتور جنرالی را ضرور است که
با در نظر داشت تجربه پیشقدم مکانیزم ثمرناک تأمین اجرای قرارهای سودی و چاره‌ها را جهت تأمین فعالیت اجرایچیان سود تهیه و پیشنهاد نمود. علاوه بر این با مقصد بلند برداشتن معرفت حقوقی اهالی وزارت‌های عدلیه، معارف و علم، وکالتدار عاید به حقوق انسان، اکادمی علم‌ها، مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت‌ها و شهرنایه‌ها، مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی و تمام مقامات دولتی را ضرور است که کارهای فرماندهی را در بین اهالی گسترش دهند. اینچنین به وزارت معارف و علم سپارش داده می شود که آموزش حتمی کنستیتوسیا و قانون‌های جمهوری تاجیکستان درباره تنظیم عنعنه و جشن و مراسم‌ها در جمهوری تاجیکستان و درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند را در برنامه‌های مؤسسه‌های تعلیمی حتما برآورد. سالهای آخر تروریسم و اکستریمیسم به خطر گلوبالی تبدیل یافته جهانی معاصر را به تشویش آورده است. افزایش جنایت‌های خصوصیت اکستریمیستی و تروریستی داشته با وسعت یافتن تروریسم بین المللی، فعالشوی عنصرهای تندرو و افراطگرا، جلب جوانان به صف سازمان‌های اکستریمیستی و تروریستی و اشتراک آنها در نزاع‌های مساوانه دولت‌های خارجی مساعدت می‌نماید. همه ما شاهد هستیم که در جامعه جهانی چی واقع است. هر روز مخصوصا وقت‌های آخر. برای همین عقیده ما این است: تروریست ملت، وطن، مذهب ندارد. مبارزه علیه اکستریمیسم، تروریسم باید از سیاست دخالت دست کشید. با این وبای عصر بازی کردن لازم نیست. مشکلات دیگری که رشد باثبات اقتصادی و اجتماعی کشور را خلل‌دار نموده باعث نگرانی شهروندان شده است، صادر گردیدن کردارهای کورپسیونی میباشد. زیرا هنوز هم حالت‌های از طرف بعضی کارمندان مقامات دولتی و تشکیلات و مؤسسات صادر گردیدن جنایت‌های کورپسیونی جای دارد. سال روان از جانب اگنتی نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با کورپسیا پرسش 100 سالگی عاید به ارزیابی وضع کورپسیا گزارنده شد. طبق این نظرسنجی کورپسیا از همه بیشتر در سطح ساختار و مقامات اداره‌کنی به نظر رسیده. دانش پست حقوقی شهروندان و خواهش زودتر حل نمودن مشکلات خود همچون سبب صادر نمودن عملهای کورپسیونی ارزیابی شده است. سطح کورپسیا در فعالیت مقامات حفظ حقوق سودها، ساحه‌های زمین‌سازی و تندرستی، عاید به کارهای دین، تنظیم عنعنه و جشن و مراسم‌های دینی، ثبت اسناد حالت شهروندی و کمیسریات‌های حربی بلند می‌باشد. غیر از این تحلیل‌ها نشان می‌دهد که با وجود موجود بودن عامل‌های زیاد کورپسیونی در مسائل وابسته به انداز فعالیت بانک‌های دولتی و دیگر تشکیلات‌های قرضی در قسم خدمت رسانی مبلغ‌های بودجتی، فاندها و قرض دولتی در قانونگذاری برای اگنتی نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با کورپسیا صلاحیت مستقلانه گذرانیدن سنجش ساحه‌های مذکور مقرر نشده است. از این رو با وزارت عدلیه، اگنتی نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با کورپسیا سپارش داده می شود که برای برطرف کردن این کمبودی لایحه سندهای معیار حقوقی را تهیه و به حکومت مملکت پیشنهاد نماید. فراموش نباید کرد که مبارزه با مقابل کورپسیا فقط وظیفه مقامات حفظ حقوق نیست. در این مبارزه تمام اهل جامعه، هر یک شهروند و جامعه شهروندی نیز باید بی‌طرف نباشد. گرچند این مشکلات گلوبالی است، مثل اکستریمیسم و تروریسم، لیکن ما بیشتر در جامعه خودمان باید ترتیبات کنیم.
ما از تجربه کشورهای پیشرفته دایر به این کار آموزیم، همکاری کنیم. این یکی از پرابلم هایی که ضربه بسیار جانکاه به ریشه تمام شاخه‌های حاکمیت زیان میرساند. حاکمیت دولتی اجرایی را ضعیف میکند، آبروی دولت را در عرصه بین‌المللی پست میکند. تنها در همین صورت ما میتوانیم سطح کروپسی را در مملکت کاهش دهیم. یعنی در این مبارزه تمام اهل جامعه، هر یک شهروند و جامعه شهروندی نیز باید بی‌طرف نباشد. ما در یک جایگی مبارزه بردن معاملات غیرقانونی مواد مخدر عامل دیگری نگران کننده بوده. یکی از سرچشمه‌های اساسی مبلغ‌زایی تروریسم بین‌المللی محسوب می‌آمد. وابسته به این پروکراتور گنرالی، اگنتی نظارت مواد نشه‌آور، وزارت کارهای داخلی، کمیته دولتی امنیت ملی و خدمات گمرک وظیفه‌دارند که با مقصد پرزور نمودن مبارزه بر ضد واردشوی مواد مخدر به کشور، همکاری را بین همدیگر، اینچنین همگرایی فعالیت مقامات جمهوری تاجیکستان را با مقامات حفظ حقوقی دولت‌های خارجی که با ما در این سمت همکاری می‌نمایند وسعت دهد. بار دیگر تاکید می‌نمایم که تأمین ولایت قانون، ترتیبات حقوقی، حفظ ثبات و آرامی جامعه، حمایه حقوق و آزادی‌های انسان و شهروند، منفعت‌های دولت و جامعه وظیفه اساسی مقامات حفظ حقوقی کشور میباشد. با در نظر داشت این و وضع ناآرام جهان و منطقه ضرور است که مقامات حفظ حقوق و ساختارهای نظامی کشور فعالیت خود را در سمت مبارزه بر ضد جنایتکاری، خصوصاً جنایت‌های متشکل و فراملی، تأمین امنیت و ترتیبات حقوقی، مستحکم نمودن اقتدار مدافعی مملکت تقویت بخشیده، هر یک کارمند این ساختار و مقامات وظیفه‌های خدمتیش را با مسئولیت بلند و صادقانه اجرا نماید. وکیلان محترم، تشکل و تطبیق سیاست خارجی که محور آن را سیاست درهای گشاده تشکیل می‌دهد، یکی از دستاوردهای بزرگ دولت ملی ما در زمان صاحب‌استقلالی به شمار می‌رود. با شرافت سیاست خارجی متوازن در این دوره، تاجیکستان ما در عرصه بین المللی موقع شایسته خود را پیدا نموده، مناسبت و همکاری های گوناگون جنبه را با کشورهای دنیا، سازمان های بین المللی و منطقوی و نهادهای بین المللی مالیوی برآورد. هدفهای اصلی سیاست خارجی جمهوری تاجیکستان همانا بی تغییر مانده و حفظ منفعت‌های ملی در عرصه بین المللی، فراهم آوردن شرایط مساعد بیرونی برای رشد استوار مملکت و مساعدت به تحکیم پایه‌های استقلال و صاحب اختیاری دولت تاجیکستان نگرانیده شدند. در این زمینه مساعدت به ایجاد فضای اعتماد و امنیت اطراف کشور از راه گسترش و تحکیم مناسبت‌های نیک همسایگی با همه مملکت‌های همجوار با استفاده از وسیله‌های سیاسی و دیپلماتی، سعی و تلاش پیوسته جهت حل سریع مسائل مبرم منطقه در سرخط سیاست خارجی دولت ما قرار خواهد داشت. تاجیکستان مناسبت‌های دوستی و همکاری‌های گوناگون جنبه سودمند را با تمام کشورهای دنیا براه مانده، رابطه‌های سازنده دوستانه را بر پایه احترام همدیگر و برابری گسترش می‌دهد. ضمناً ما جهت توسعه همیاری خود با شریکان رشد، سازمان‌های بین‌الخلقی و منطقوی و نهادهای مالیوی بین المللی
در آینده نیز تدبیرهای عملی خواهیم اندیشید. باعث ذکر است که در طول صاحب سالی چندین تشبس‌های سازنده کشور ما در رابطه با مسائل مهم سیاست جهانی و تطبیق طرح‌های عظیم منطقوی از جانب شریکان بین المللی پشتیبانی یافتند. کشور ما منبع نیز با ابتکارات سازنده خویش برای حل دیگر مسائل حل طلب بین المللی و منطقوی ادامه می‌دهد. جمهوری تاجیکستان در عرصه بین المللی به صفت تشبسکار و پیشرفت فعال حل مسائل گلوبالی وابسته به استفاده با ثمر ذخیره‌های آب اعتراف گردیده است. امروز کشور ما برای در همکاری با جامعه جهانی عملی نمودن پیشنهاد تاجیکستان درباره اعلان نمودن 10 ساله نوی بین المللی آب برای رشد استوار جد و جهد می نماید. در این جاده مساعدت به تطبیق فراگیر 10 ساله مذکور که با پیشنهاد تاجیکستان و با اتفاق آرا چند لحظه پیش از جانب مجمع عمومی سازمان ملل متحد اعلان گردید، یکی از وظیفه‌های مهمی دوره نزدیک به شمار می رود. صبح امروز رئیس مجمع عمومی سازمان ملل متحد جناب پیتر تانسون به نام رهبر دولت و مردم تاجیکستان برقه تبریکی ارسال کرد و من نیز مردم شریف تاجیکستان و جامعه بین المللی را به مناسبت قبول این تشبس مهم صمیمانه تبریک میگویم. این تشبس چهارم جمهوری تاجیکستان است که از جامعه جهانی و مخصوصاً مجمع سازمان ملل متحد همه طرفه دستگیری می‌یابد. همین پیشنهاد آخرین ما از جانب 170 دولت دنیا علاقه رسما هم آوازی و دستگیری کرده شد. این تحفه بهترین در سال جنبش 25 سالگی استقلالیت دولت جمهوری تاجیکستان برای خلق تاجیک. محترم اعضای مجلس ملی و وکیلان مجلس نمایندگان، هموطنان عزیز، میخواهم تاکید نمایم که مسائل بررسی گردیده و دستور سپارش‌های امروزه پیش از همه با حفظ صلح و ثبات، وحدت ملی، حمایه استقلالیت دولتی و دستاوردهای خلق تاجیک روانه گردیده. تحکیم اقتدار اقتصادی مملکت، فراهم آوردن شرایط بازم بهتر زندگی و در عرصه بین المللی بلند برداشتن آبروی وطن محبوبمان تاجیکستان وظیفه‌های اولین درجه ما محسوب می‌یابند. جهت نائل شدن به این هدف‌های عالی ما را ضرور است که برای باز هم آباد و زیبا گردانیدن وطن عزیزمان صادقانه زحمت کشیم. کارهای بنیادکاری و سازندگی، دیگرگونی‌های اقتصادی و اجتماعی را برآمانده، صاحبکاری و سرمایه‌گذاری را تکان بخشیم و هرچی بیشتر جایهای نوی کاری فراهم آورده ثمره‌ناکی اداره کنی دولتی را تأمین گردانیم. من
و قابلیت تشکیلاتچگی رهبران وزارت و اداره ها، اعضای مجلس ملی و وکیلان مجلس نمایندگان، تمام خدمتچیان دولتی از جمله رئیسان ولایت‌ها و شهر نایا باور دارم و با اطمینان اظهار می‌نمایم که آنها منفعت‌های دولت و ملت را از همه بالا گذاشته تمام دانش و تجربه و کوشش و غیرت خود را برای زندگی آرام و آسوده و با سعادت خلقمان سفربر می‌سازند. استقلالیت دولتی و آزادی برای ما نعمت‌های مقدس‌ترین و بزرگترین می باشد که تمام دستاوردهای ما از آنها وابسته اند. باید هر یک فرد تاجیک شکرانه از آن کنیم شب و روز همه کم و کاس زندگی برطرف می شود. شکرانه از آن کنیم که ما وطن داریم، ما دولت صاحب استقلال داریم، ما در عرصه بین المللی مثل کشورهای ابرقدرت اعضا و یک آواز داریم. از این رو حفظ آزادی و استقلالیت و منفعت‌های ملی و دولتی وظیفه مهمترین هر یک فردی با آهنگ ناموس، وطن دوست و وطن پرور و خودشناس و خودآگاهی این سرزمین می باشد. با اطمینان کامل اظهار می دارم که با کوشش و تلاش اعلانه همه ما مشکلات جامعه و دولتمان در آینده نزدیک برطرف گردیده تاجیکستان محبوبمان به یک ملک واقعا آباد و کشور پیشرفته تبدیل خواهد یافت. با همه شما حاضرین ارجمند و کل مردم شریف تاجیکستان در سال نو میلادی که بعد چند روز فرا می رسد خانه آباد، روزگار پر از فیض و برکت و سلامتی و برای کار آرزو می نمایم. همیشه پیروز و سربلند باشید.